خب توضیحات در مورد آیسی های دستگاه که هر آیسی مربوط به چه قسمتی از دستگاه میشه. اول از دستگاه 7210 نیوپوز 7210 دو سیم کارت شروع میکنیم. برد B دستگاه، برد A دستگاه. هر برد دو سمت داره. این میشه اگه روی آموزش ها یا گیری جایی خوردین که خواستین بپرسین، همیشه این بیس رو در نظر میگیریم که این میشه روی دستگاه، این میشه روی برد A، اینم میشه روی برد B، این میشه پشت برد B، این میشه پشت برد A. اوکی، پس این روی 7210 این بیسمون میشه دو سیم کارت ها. آیسی رام اینجا قرار میگیره، سی پی یو اینجا قرار میگیره، کریستال ساعت، کریستال سی پی یو. اینها آیسی های NF وایف، این سه تا آیسی های NF وایف میشه که معمولا روی 7210 ها این NF وایف ها مربوط سی پی یو میشه، این NF وایف مربوط به مگنت میشه. حالا چون یه خورده دستگاه عجیب غریبی هست، بعضی موقع این NF وایف ها بسوزه، امکان داره تو روندهای دیگه دستگاه اخلال به وجود بیاد. آیسی مگنت دستگاه هست، چیزایی که من خودم اطلاع دارم و الان حضور ذهن دارم میگم. ترانزیستور نو هست، ترانزیستور زد هست، سوکت پرینتر هست، کانکتور بین دو برد هست، سویچ های بین دو برد روی برد A هست. بعد این از این توضیحات این سمت دستگاه. حالا این آیسی و این آیسی حالا چون اطلاعی ندارم راجبش چیزی نمیگم. پشت برد دستگاه این ورم، این آیسی مربوط به تصویر دستگاه میشه. بعد این آیسی از خرابی آنچنانی من تا حالا بهش برخورد نکردم و نمیدونم مربوط به چیه، تستم تا حالا نگرفتم. بعد سویچ های زیر کیبورد، این یک سویچ، این دو سویچ، این سه سویچ، 4 تا، 5 تا، 6 تا. حالا نحوه سیم کشی سویچ ها هم عکسش رو بهتون میدم. کانکتور LCD. بعد روی برد B خب اینم کانکتور چیز میشه، کانکتور مگنت میشه. سویچ های تمپر پی دستگاه مربوط به اینجا میشه، تمپر انا معمولا مربوط به اینجای دستگاه میشه اگه تمپر پی و ان داشتیم. حالا چیزایی که اطلاع بود روی برد A گفتم، برد A به کنار. برد B دستگاه، آیسی شارژ دستگاه، آیسی شارژ، کانکتور باتری، سوکت شارژ، NF وایف پشت سوکت شارژ. و این قطعات مربوط به ماژول میشه، این اطراف برد پایه مثبت. این قطعات اینجا معمولا مربوط به سیم کارت میشه. این قسمت مربوط به پایه مثبت باتری بکاپ میشه. اگه توجه کنید خودتونم رو برد از اینجا مسیر اومده به اینجا، از سوکت سیم کارت هم مسیر میاد به این قطعات اینجا که ارتباط بین ماژول رو برقرار میکنه. اگه سوخته باشه مثلا ارتباط چیز میشه، قطع میشه. پشت برد دستگاه آیسی پاور دستگاه رو داریم و آیسی شارژ کمکی دستگاه رو داریم. ما توی 7210 های دو سیم یه آیسی شارژ اصلی رو داریم، یه دونه کمکی رو داریم. گاهی اوقات این آیسی سالمه، این آیسی سوخته. اینم که آیسی پاور دستگاهمون میشه. اینجا هم خب نیاز به بستن سویچی چیزی نداریم و این میشه دستگاه 7210. این آیسی هم معمولا، حالا من سه سیم رو ببینم، این آیسی هم وقتی میسوزه معمولا خطای 5003 5004 روی ماژور میاد. میتونه از این باشه، گاهی اوقات 100% قاطعیت نداره. این توضیحات راجع به 7210 دو سیم. خب دستگاه بعدی 7210 سه سیمه. آیسی رام دستگاه، سی پی یو دستگاه، NF وایف های دستگاه که مربوط به سی پی یو میشه. بعد ترانزیستور زد دستگاه، بهتون بگم آیسی پرینتر دستگاه. بعد سویچ های تمپر پی دستگاه، سوکت مگنت دستگاه،
سویچ های بین دو برد اینجا میشه. این میشه روی برد بی دستگاه. این میشه کانکتور بین دو برد، این کانکتور پرینتر و این ور دستگاه. من دیگه زیاد این میشه آی سی مگنت. زیاد من اینجا سی پی یو کریستال و کریستال سی پی یو، این میشه کریستال سی پی یو دستگاه. اینجا که خالیه مثل همون 72 کریستال ساعتش میشه، یعنی این شکلی میشه. یه همچین کریستالی تو این قسمت وجود داره که میشه کریستال ساعت دستگاه. اون ور برد A ما سویچ های زیر کیبورد رو داریم. اینا میشه سویچ های زیر کیبوردمون، 1 2 3 4 5 و 6 تا سویچ زیر کیبورد داریم. این ترانزیستور اگه سوخته باشه معمولا تو مشکل مگنت پیدا میکنین. این ترانزیستورها که اطراف کانکتور LCD هستن من به مشکل نخوردم، ولی قطع به یقین مربوط به LCD دستگاهتون میشه. یه دونه سویچ زیر LCD هم اینجا دارین. برد A توضیح خاصی فکر نمی کنم داشته باشه. برد B دستگاه، برد B دستگاه آیسی شارژ دستگاه، آیسی شارژ کمکی دستگاه. سوختگی این ترانزیستور معمولا مربوط به خطاهای ماژول میشه. آیسی NF-YF دستگاه که آیسی دیتای سوکت هست. سوکت دستگاه، سوکت شارژش، تمپری برد B. این سویچ بسته میشه. این میشه روی برد B. پایه مثبت از اینجا من دارم میبینم میاد به این خازن و مقاومت های اینجا، حالا میره به اون سمت. از اینجا هم باز کانکتور سیم کارتمون میاد به این قسمت. پشت برد B معمولا دو حالت داره. این شد روی برد B، این شد پشت برد B. معمولا این ترانزیستور میشه آیسی پاورتون. اگر شکل ظاهریش تفاوت داشت، این ترانزیستور میاد این قسمت قرار میگیره که اینجا نداریم روی برد B. اوکی، اینم سویچ های روی برد B میشه که اینا نیاز به بستن نداره. روی برد A بسته بشه کافیه. اینجاها من آیسی به مشکل خاصی روی تجربه نخوردم. اینم از 72 سیم برد بیش. اوکی، اینم که مربوط به کانکتور ماژولتون میشه، یعنی اینجا وصل میشه تبدیلش، اینجا هم خب پیچش بسته میشه. دستگاه بعدی که توضیح میدیم S90 مالا برد سیاه‌سفید و برد B تک باتری. این میشه روی برد A، این میشه روی برد B. این میشه پشت برد A، این میشه پشت برد B. اینجا خب ماژول هم باز میبینین که تبدیلیه. اول از برد B شروع میکنیم. آیسی شارژ دستگاه. اینجا یه قطعه نیست که دیوده، حالا رو بردهای بعدی اگه بود باز مشخصه. اینجا یه قطعه هست که دیود یک روساز هست. سوکت شارژ، سوکت سریال، سوکت دیتا، آیسی سریال دستگاه، باتری بکاپ و پایه مثبت میاد تو این مقاومت و دیود. بعد به این نقطه طلایی رنگ و از اینجا از این سری مسیرها رد میشه میره روی کانکتور دستگاه. آیسی شارژ، آیسی پاور دستگاه، کانکتور باتری دستگاه. معمولا خاموشی اگه به وجود اومد از برد B بود، این دوتا قطعه رو حتما چک کنین، یعنی این ترانزیستور QB رو حتما چک بکنین. این مقاومت اینجا حتما باید بیزر بده چون مقاومت صفره یه جورایی. بعد بهتون بگم که میایم روی بالای برد. اینجا خب این قطعات پشت سوکت دیتاتون هم مربوط به همین سوکت میشه. اینجا میام روی پرینتر، سوکت کانکتور پرینتر، آیسی پرینتر، ترانزیستورهایی که ولتاژ پرینتر رو تامین میکنه و این مقاومت‌های اطرافش. کانکتور سیم کارت دستگاه که پایه‌هاش، اون مقاومت و خازناش طبق تجربه بنده برمیگرده به این قسمت اینجا، نه این آیسی ها. این قسمت پایین یعنی این سه تا خازنه و از اینجا میره روی ماژول. کانکتور بین دو برد هست. اینجایی که میبینین این مسیرش رو ادامه بدین میاد به همون پای کانکتوری که میره برای باتری بکاپ.
آیسی تامین ولتاژ یا همون آیسی پاور ماژول دستگاه و این قطعات اینجا و این قطعات رو حتما چک بگیرین با یه برد سالم که اوکی باشه. من گاهن پیش اومده این آیسی ها البته شاید خنده دار باشه و ربطی نداشته باشه، ولی یک بار برای من سوختگی اینا باعث مشکل در LCD دستگاه شده. این برای برد بیش توضیح خاصی نداره. میریم سراغ برد A دستگاه. آیسی مگنت دستگاه، سویچ های من اینجا توضیح ندادم. این میشه سویچ روی برد B، این که چیز خاصی نداره، سویچ خاصی. این میشه سویچ های بین دوتا برد و روی این قسمت روی برد A باید بسته بشه. اینجا آیسی رام دستگاه قرار میگیره، اینجا CPU دستگاه قرار میگیره، اینجا که خالیه کانکتور کریستال ساعت دستگاه قرار میگیره، این کریستال CPU دستگاه است. اینجا فلت مگنت سوکتی قرار میگیره. اگه اینجا بود خب مگنت فلتی قرار میگیره. این مقاومت اینجا مربوط با آیسی رام دستگاه و اگه نباشه باعث لود نشدن یا بالا نیامدن آیسی رام میشه، هرچند که سالم باشه رامتون و فایلتون هم درست بشه. دو تا ترانزیستور 5 پایه تو این قسمت وجود داره که روی این برد کنده شده، مربوط به تامین ولتاژ های برد A میشه. سوختگی اینا باعث خاموشی باز دستگاه میشه. کانکتور بین دو برد رو داریم. سویچ این سیم کشی که اینجا الان وجود داره برای بستن سویچ های تمپر پی، مثلا تمپر P3N3 P2N2 هستش. از این مقاومت ها سیم کشی میشه که اینم عکساشو خدمتتون میدم. اون ور برد دستگاه هست که اینجا کانکتور برد پاور قرار میگیره، فلت LCD دستگاه و این ترانزیستور هم که من تا حالا خرابی نداشتم. بریم زیر بردم سویچاشو بهتون نشون بدم که سویچای زیر کیبورد چجوریه. 1 2 3 4 5 6 7 8 و سیم کشی این دوتا هم خب اینا رو همه نقطه میذاریم، این دوتا هم به هم وصل میکنیم برای بستن سویچ. برد A من چیز خاص دیگه ای توش نمیدم، اینم من احتمال میدم آیسی مگنت دستگاه باشه. چیز خاص دیگه این ترانزیستور این مقاومت اینجا هم مربوط به معمولا جریان کشی برد A میشه، یعنی امکان داره CPU تون اوکی باشه ولی این مقاومت این قسمت خراب باشه. یک مدل دیگه از مدل‌های S90 رو داریم که برداشون ورژن بالا محسوب میشه. اگه توجه کنین نصف این قسمت اینجا هست، نصفش هم روی این قسمت هست که اگه رو بردهای دیگه دقت کنین این کامل روی این برده و اینجا کلا چیزی نداره. خب اول از این میشه روی برد B دستگاه، این میشه روی برد A دستگاه، این میشه پشت برد A دستگاه، این هم میشه پشت برد B دستگاه. خب این هم دقیقا تقریبا شبیه همونه، فقط فرقش یکی ورژن چیزشه، قطعاتشون تقریبا جایگیریشون یکیه. این میشه آیسی شارژ دستگاه که ورژن بالاه، سوکت شارژ، قطعات پشت سوکت شارژ که معمولا با مثل خاموشی میشه، آیسی پاور، سوکت دیتا، سوکت سریال، آیسی هایی که مربوط به سوکت دیتا میشه، آیسی سریال، سویچ رو برد A، باتری بکاپ، پایه مثبت باتری بکاپ، خازن و دیود و مقاومت هایی که سر مسیر هست تا برسه به کانکتور. اینم باتری کمکی میشه که میرسه به این قسمت. اگه توجه کنین هم قشنگ روی برد معلوم خط کشیده شده. اینم کانکتور باتری میشه. بعد خرابی و خاموشی احتمال داره از این باشه، یعنی خاموشی برد گاهی اوقات از این ترانزیستور اینجا میتونه باشه که نه با شارژر روشن میشه اگه اشتباه نکنم، با باتری روشن نمیشه یا برعکسش. بیایم روی سوکت سیم کارت که برمیگرده مسیرش به این قسمت و کانکتور پرینتر، آیسی پرینتر، ترانزیستورهای تامین ولتاژ پرینتر. برمیگردیم پشت برد B، اینجا سویچ، اینجا ما سلف رو داریم و
ترانزیستور یا همون آیسی پاور ماژول این قسمت ها حتما چک بشه در صورتی که اینا سالم بود. این ترانزیستور چک بشه. اینم خب میبینین ماژول تبدیل هست. اینم گاهی باعث خاموشی دستگاه میشه. این آیسی اینجام که باز تامین ولتاژ هست. فقط یه نکته این که روی این بورد مدل بورد ها سویچ های بین دو بورد روی بورد B اینجوری بسته میشه، از این پایه به این پایه یا از این پایه به این پایه فرقی نداره. فقط اینو بدونین، اینو عکساشو بهتون میدم، ولی اینو بدونین که توی ورژن هایی که بورد A و Bش این شکلی هست سویچ های بین دو بورد روی این بورد بسته میشه. میریم سراغ بورد A دستگاه. برای خطای انس پیسه از این مقاومت باید سیم کشی بشه، برعکس اون که میومد اینجا میاد این حدود قرار میگیره. آیسی مگنت رو داریم، اگه اشتباه نکنم دوباره آیسی کارت کلید رو داریم، آیسی مگنت رو داریم اگه اشتباه نکنم. ترانزیستورایی که اونورم نشون دادم گفتم روی در بوردای ورژن پایین یا سیاسفید این قسمت ها خالی بود. این میشه که تامین ولتاژ میکنه. آیسی رام دستگاه، سی پی یو دستگاه، این همون مقاومتی که گفتم مربوط به آیسی رام میشه. اینجا کریستال سی پی یو رو داریم تو این قسمت کریستال ساعت رو داریم. این میشه کریستال سی پی یو دستگاه، کانکتور مگنت دستگاه، کانکتور وای فای دستگاه. توجه کنین این بورد ورژن بالا کانکتور وای فای یا دوربین داره. حالا این دقیق نمیدونم مال کدومه، یا مال دوربینه یا مال وای فای دستگاه هست. اینجام که سویچ خاصی به غیر این سیم کشی نداریم چون رو بورد بیش بسته میشه. گاهن دوستان این سویچ اینا رو هم به هم دیگه متصل میکنن که من جوابی نگرفتم. اینم همون خازن و دیودایی میشه که مربوط به جریان کشی باتری بکاپ از روی بورد A دستگاه میشه. دستگاه بعدی دستگاه S910 هست که دستگاه S910 معمولا یا مینی هست این ورژن که میخوام توضیح بدم، یا بایوسش حداقل پایینه. این میشه روی بورد A، این میشه روی بورد B، این میشه پشت بورد A، این میشه پشت بورد B. این قسمت کانکتور باتری رو داریم، این قسمت کانکتور بین دو بورد رو داریم، کانکتور مگنت رو داریم، آیسی کارت کلید، احتمالاً آیسی مگنت. این قسمت ما دیودهای دیتا رو داریم و یه دیودی مقاومت اینجا، چند تا دیود مقاومت هم این قسمت که مربوط به دیتا هست. بعد آیسی های تامین ولتاژ رو داریم روی این بورد. بعد آیسی شارژ دستگاه رو داریم، سی پی یو دستگاه. توی دستگاه هایی که آیسی رامشون اینجا هست ورژن پایین محسوب میشه بورد. توی دستگاه هایی که آیسی رامشون این قسمت هست یا آیسی فلشش ورژن بالا محسوب میشه. این یکی از راه های تشخیص ورژن بالا پایین بودن دستگاه هست. معمولا ورژن پایین، حالا استثناء وجود داره ولی معمولا ورژن پایین ها آیسی رامشون بالای سی پی یو قرار داره نه کنار سی پی یو. آیسی پرینتر دستگاه میشه، کانکتور پرینتر و قطعاتی که مربوط به کانکتور پرینتر میشه، خازن مقاومتاش. معمولا سوختگی این ترانزیستور مربوط میشه به ولتاژ نرسیدن به فلشی که شما وصل میکنین برای اپ زدن. بعد اینجا هم یه خازن داره، حالا عکسشو بهتون میدم که سیم کشی بکنین به این قسمت گاهن مشکل لاو باتری برطرف میشه. سویچ های بین دو بورد داره که نقشه میدم برای بستنش. سویچ های رو بورد A هست، کانکتور LCD هست، کانکتور تقویت بورد تقویت آنتن هست، ترانزیستورهایی که مربوط به LCD میشه. و اینجا من خرابی خاصی نداشتم. احتمال میدم این قسمت مربوط به LCD باشه، حالا شاید دقیق نمیتونم بگم اینو چون خرابی نداشتم تا حالا برای LCD، ولی این ترانزیستورها حتما برای LCD احتمال زیاد مهم باشه. سویچ های زیر بوردش هم که باز این قسمت ها میشه
و مثل همون S90 اینجوری بسته میشه. این از برد A دستگاه و میام روی برد B ماژول، ترانزیستورهایی که برای تأمین ولتاژ ماژول و رابط بین سیم کارت و ماژول هست. این قسمت کلا هست. معمولا بردایی که اینجا سوراخ شده یا چیزی از اینجا یه سیم کشیدن به این پایه یا این پایه برای اینکه ماژول خاموشه. اینجا قسمت چیزو داریم، قسمت سیم آنتن رو داریم، اینجا سویچ روی برد B رو داریم، اینجا پایه مثبت و این قسمت هم احتمالاً اگه اشتباه نکنم یا این یا این آخرین مرحله هست که برد پایه مثبتمون به اینجا میرسه و از اینجا میرسه به پشت برد و وصل میشه به کانکتور. حالا نمیدونم دقیق کدوم پایه است چون باید تست بگیریم. چیز خاصی دیگه رو برد بیش وجود ندارد. خب دستگاه بعدی دستگاه S910. حالا این مدل ورژن، حالا برد بیش آنچنان تفاوتی نداره. این مدل ورژن بیشتر برد B که تقریبا میشه گفت همونه، هیچ جزئیات خاصی نداره، دقیقا همون برد B. حالا شاید یه سری قطعات کم و زیاد داشته باشه که فعلا این برد B که ما اینجا داریم دقیقا همون برد B اون یکی دستگاه است. برد A دستگاه توی این مدل ورژن آیسی پرینتر، سویچ های برد A روی برد، سویچ های زیر کیبورد هم که دقیقا شبیه همون برد، ترانزیستورهایی که مربوط به LCD دستگاه میشه. اینم که گفتم آیسی LCD دستگاه هست. اینجا بحث ولتاژدگی این سمت برد رو داره و میایم این قسمت روی برد در واقع آیسی تامین ولتاژ روی برد A دستگاه، آیسی کارت کلید، آیسی مگنت، سوکت مگنت، کانکتور بین دو برد، کانکتور باتری، شارژر، سوکت شارژ دستگاه که بازم اینجام شبیه همونه، دیودها و دو تا مقاومت یا خازن که پشت سوکت دستگاه هست که مربوط به دیتا. باز یه مقاومت و یه دیود اینجا، یه مقاومت و یه دیود هم این قسمت هست. سی پی یو دستگاه، آیسی پرینتر دستگاه تو این قسمت. اینم حالا اگر اشتباه نکنم یا دیود یا ترانزیستور زیاد به مشکل بر نخوردم روی این قطعه که من بخوام حل بکنم. آیسی شارژ دستگاه. تقریبا میشه گفت این برد ورژن بالا هم شبیه یه سری خیلی تفاوتای خیلی ریز و ظریف داره که مثلا میشه به نمونه که تو ویدیو قبلی هم صحبت کردم، جابجا شدن آیسی رام از این قسمت توی ورژن پایینا به این قسمت تو بردای ورژن بال. چیز خاص دیگه ای نمیمونه. میریم سراغ دستگاه بعدی. دستگاه بعدی که قرار توضیح بدیم دستگاه S58 برد A دستگاه، برد B دستگاه، پشت برد B یعنی روی برد B و روی برد A. حالا اینو که برعکسش کنیم میشه پشت برد B و پشت برد A دستگاه. حالا من این بیس رو در نظر میگیرم اینجوری توضیح میدم، شاید من اشتباه توضیح بدم پشت رو، ولی میخوام که اگه سوال میپرسین بتونم دقیق راهنمایی بکنم. خب از برد B دستگاه شروع میکنیم. این قسمت آیسی پرینتر قرار میگیره، متعلقات دیود، خازن و ترانزیستورهای پرینتر که این قسمت هست. ماژول این قسمت قرار میگیره. این قسمت دیود و خازنهای ماژول معمولا برای G620 اگه اشتباه کنم یا برعکسش برای بردهای تبدیلی اینا حذف میشه و نیاز نیست. این قسمت که نیاز خاصی نیست. این سلف هم که باز توضیح خاصی نداره، خرابی آنچنانی نداره. آیسی پاور دستگاه بازم اینم بحث تامین ولتاژ مکمل رو برد B. سویچ روی برد B این از مدل دو باتری این مدل برد. اینجا هم خب کانکتور سیم کارت قرار میگیره که ادامه متعلقات برمیگرده پشت برد. روی پشت برد این قسمت اینجا دقیقا بخوام بگم مربوط به کانکتور سیم کارت و ارتباط از اینجا میاد روی این خارها
و از این قسمت میاد روی ماژول. اگه توجه کنین یه زمانی با بیزر تست بگیرین، از این قسمت روی بورد سالم میتونین اینجا رو پیدا کنین، از اینجا رو پیدا کنین و از این قسمت رو پیدا میکنین. یعنی نهایتا این میشه ابتدای کار، اینجا میشه وسط کار، اینجا باز میشه بعد از اینجا میشه وسط کار و اینجا میشه هدف نهایی ما که میشه ماژول مربوط به سیم کارت. اگه خطای سیم کارت داشتیم اینجا آیسی پاور قرار میگیره، اینجا متعلقات و آیسی خازن هایی که برای حالا هر هدفی که تعبیه شده برای آیسی پاور هست. این ترانزیستورهایی که تو این قسمت هست باز مربوط به پرینتر دستگاه میشه. کانکتور بین دو بورد، سویچ ها که اصلا نیاز نیست بسته بشه. کانکتورهایی که فکر کنم اگه اشتباه نکنم این باشه یا بالاییش که برای چون حضور ذهن ندارم برای بحث سیمکشی تمپری و دور زدن مسیر باتری بکاپ استفاده میشه. این بردم خرابی آنچنانی نداره، معمولا عمده خرابی ها اینا مگر خرابی باشه که جزء معدودها یا اون 1% ها باشه. میریم سراغ بورد A دستگاه. توضیح بدم خدمتتون که میشه آیسی رام دستگاه، سی پی یو دستگاه، کریستال سی پی یو کریستال ساعت دستگاه، آیسی کارت کلید. اگه اصطلاحات رو اشتباه میکنم ببخشید به بزرگی خودتون. سویچ های بین دو بورد دستگاه که اینجا بسته میشه و کانکتور مگنت دستگاه که این دستگاه از مگنتش معمولا از اون مگنت هایی که آیسی داخل خود مگنت هست. آیسی که برای تأمین ولتاژ بورد A در نظر گرفته شده. اینجا باز دیگه به نظر من اینم خب باز مقاومتا مربوط به آیسی رام میشه که اگه نباشه اینو میتونین تست کنین، اینو بردارین حتی اگه فایلتون یا آیسی رامتون اوکی باشه بازم دستگاه پاور نمیشه. توی S90 هم همینجوری یه دونه مقاومت بالای آیسی رام داره. اینجا باز برمیگرده به بحث تمپری دستگاه که اگر از خود سی پی یو نباشه از این خازن ها و مقاومت های دور سی پی یو هست. اینجا هم زیاد توضیح خاصی نداره. من عمدی خرابی ها روی این بردم گفتم چه قطعاتی رو تست بگیرین. اینم از دستگاه S58. خب راجع به نیولند ها، نیولند ورژن پایین یعنی بردهای ورژن پایین معمولا برد بیشون به این شکله. روی بردم خب ورژن برد رو اینجا می نویسه دیگه، پس طبیعتا خب ما روی برد A رو داریم، روی برد B رو داریم، برعکسش پشت برد A رو داریم و پشت برد B رو داریم. میریم از اول راجع به برد B صحبت میکنیم. ماژول رو داریم که یه مدل جدید ماژول آیسی که مربوط به تغذیه ماژولمون میشه. باتری بکاپ و این قسمت داریم، پایه مثبت و قطعاتی که مربوط به جریان کشی میشه که بعد از اینکه باتری رو میگیرین به همون روشی که گفتم تست بگیرین اینا رو. سویچ روی بورد رو داریم که من توصیه میکنم اصلا روی نیولند ها سویچ نبندین. دیود زنر داریم این قسمت که توی S90 بغل آیسی شارژ هست، اینجا توی این قسمت هست. سوکت سیم کارت رو داریم و بعدش قطعاتی که مربوط خازن و مقاومتایی که مربوط به سوکت سیم کارت میشه که میرسه بعدش به ماژول و یه نکته مهم که خیلی توی بحث برد بی نیولند هست، حالا چه این ورژن چه ورژن بالاش، سوکت سیم کارت از جنس فوق العاده به درد نخوری داره استفاده میشه و دوستان گاهن با خطای عدم شناسایی سیم کارت مواجه میشن که هیچ ربطی به هیچی نداره، فقط مشکل از سوکت سیم کارتشونه، با تعویضش و تعویض جنس خوب اوکی میشه. چیز خاصی روی برد بیش به اون صورت نیست، فقط میگم یه سویچ ها رو همینجوری الکی نبندین روی نیولندا چون دستگاه اینقدر حساسی رو سویچ هاش نیست، بیشتر برمیگرده به فایلی که دارین استفاده میکنین خطاهاتون. بعد من فعلا چون جدیدم هست 5-6 ماه هم هست تو بازار اومده یا بیشتر، تعمیراتش فعلا کم داره میاد، خطاهای آنچنانی رو برد بی فعلا نداشتیم. این کانکتور هم که باز اگه اشتباه نکنم برمیگرده به اون بردی که میره دور LCD و برای تقویت آنتن فکر میکنم استفاده میشه. حالا دوستان میگن برای RF ولی من بعید میدونم چون فقط یه سیم پیچه.
پشت بردم که باز چیز خاصی نداره، میگم اینم که من تا حالا به خرابیش و اینکه عیبیابی و به چه قسمتی بر نخوردم و اطلاعی راجبش ندارم. این از برد بی نیولند. اینجام که سوکت چیزش میشه، آنتنش میشه. خب اینم که گفتم ترانزیستور، این آیسی تغذیهش میشه. میایم روی برد A نیولند ورژن پایین، آیسی مگنت رو اینجا داریم، آیسی کارت کلید رو داریم. اگر اشتباه نکنم آیسی مربوط به مگنت میشه. دوباره سوکت شارژ رو داریم، آیسی یا دیودی که روی نیوپوز ها هم پشت سوکت شارژشون هست، روی جی تو هم هست برای محافظت هست. سی پی یو دستگاه رو داریم که چسب ریختن چون نیاز به برداشتن نداره اگر ما ایرانی‌ها دوباره نیم خرابکاری بکنیم. آیسی رامی که برای ورژن پایین اصلا نیاز به برداشتن نیست که ما ایرانی‌ها نیم خرابکاری میکنیم، باز چسب میزنن اونا. ترانزیستوری که باز در رابطه با تغذیه است، آیسی شارژ دستگاه برای ورژن های پایین، آیسی پرینتر دستگاه، آیسی دیتا و سوکت سریال. آیسی دیتایی که برای این سوکت استفاده میشه. من LCD رو باز کنم، اون ور بردم، اینم خب سوکت باتریمون میشه. باز کنم اون ور بردم بهتون نشون بدم، ببینم اگه چیزی خاصی هست راجبش توضیح بدم. بعد حالا زیر کیمش هم که سویچاش خب کاملا معلومه. اینجا من به مشکل خاصی نخوردم. کانکتور LCD، آیسی که برای ولتاژ دهی به LCD استفاده میشه و حس میکنم اینم آیسی، اگر اشتباه نکنم، نه فکر نمی کنم، ولی شاید اینم مثل نیوپوز ها آیسی کمکی شارژ باشه. این دوتا آیسی هم باز اطلاع خاصی ندارم. اینا باز احتمال میدم مربوط به شارژ دستگاه باشن. احتمال میدم این آیسی شارژ باشه، این آیسی کمکی باشه. بازم باید پارت نامبراش چک بشه، بعداً بهتون اطلاعات باز میرسونم آپدیت شده رو. ولی فعلا در همین حد این آیسی، این ورژن برد نیولنده ورژن پایین و چیز خاص دیگه ای نداره. بقیه هم که توضیح دادیم راجع به خام کردن و ایرادای نرم افزاری. خب برای ورژن بالاها باز روی برد A رو داریم، روی برد B رو داریم و برعکسش باز پشت برد A و پشت برد B. از برد B باز شروع میکنیم. اینم باز همون شکله. اگه توجه کنین جای قطعات یه ذره تغییر داره. ماژول اومده اینجا، بکاپ اومده این قسمت، دیود زنر از اون قسمت اومده اینجا، سوکت سیم کارتی که این قسمت هست، آیسی که به مربوط به سوکت سیم کارت هست و این خازن اگه اشتباه نکنم که باز پایه های سیم کارت رو اگه توجه کنیم میان تو این قسمت. ماژول دستگاه هست، جای سیم آنتن دستگاه هست. اینجا یه خازن هست که باز برمیگرده به اون، یه مقاومت هست که برمیگرده به سیم کارت، به آنتن. دیود زنر دستگاه، ترانزیستور هایی که بحث حالا جریان دستگاه رو دارن اوکی میکنن. چیز خاص دیگه اینجا وجود نداره. میم روی پایه مثبت که باز این مسیر رو طی میکنه به این مقاومت میرسه و میاد تو این قسمت. این مقاومت، این خازن، حالا روی مسیرام که نگاه کنین دقیق معلومه براتون، مسیرها رو همینجوری رفته، خیلی واضحه. این کار سختی هم زیاد نیست. پشت برد دستگاه هم که زیاد چیز خاصی نداره. این سویچ هم نیاز به بستن نداره، هم روی این ورژن هم روی اون ورژن. این هم سویچ های امنیتی روی برد B هست که باز توصیه میکنم نبندین. میرین روی برد A دستگاه. سی پی یو دستگاه تو این قسمت وجود داره. آیسی رام دستگاه و نکته خیلی مهم اینجا برمیخوریم که دورش علامت نداره و علامت جهت هم نداره. برای خام کردنش اگه اینجا توجه کنین خط انداختم چون مسیر نداره، ولی این قسمت و این قسمت مسیر داره. خیلی باید این قسمت رو اندازه یه دونه نقطه که بتونین هم از جهت بغلش رو تنظیم کنین هم بالا پایین بودنش رو. پس حواست باشه ببین مسیر داره تا این گوشه اینجا، این گوشه رو یه نقطه بزنین. این گوشه هم چون آیسی باید اون نقطه روی آیسی، اون جهت روی آیسی به این قسمت باشه. حالا مدل آیسیش دیگه فرق نمیکنه برندش چی باشه. اینجا هم میای علامت بزنین. اگه اینجا هم توجه کنین من خراشیدگی دادم
اینجا هم باید خراشیدگی بدین، پس با ماژیک و نمیدونم این چیزا نزنین که پاک میشه موقع حرارت دادن و برداشتن. سوکت مگنت رو داریم، سویچ های بین دو برد رو داریم، اگر اشتباه نکنم باز آیسی مگنت، آیسی کارت کلید، سوکت شارژ، دیود محافظ، بعد سوکت پرینتر، آیسی پرینتر، اگر اشتباه نکنم احتمال میدم اینم یا آیسی برای تغذیه پرینتر باشه. دستگاه با هم متفاوته، میتونه کم و زیاد داشته باشه یه چیز. اینم احتمالاً باز ترانزیستور تغذیه برد A هست و اینور کانکتور باتری هم که گفتم چیز خاصی به اون صورت وجود نخواهد داشت که من تا حالا به مشکل خورده باشم. کریستال سی پی یو، کریستال ساعت. توجه کنین توی نیولند ها اگه یه برد ورژن پایین هم به من نشون بدم، مدلش کلن با مثلا دی 210 که مثل 7210 هست یا S90 و S58 کلن فرق میکنه. این میشه کریستال ساعت دستگاه، اینم روی ورژن پایین ها، و کریستال سی پی یو ورژن بالا و اینم ورژن پایینش. بعد میریم اون ور برد A ورژن بالاها، کانکتور LCD، آیسی مربوط به تصویر و تغذیه هایی که روی برد وجود داره و هنوز به مشکلی به اون صورت برخورد نکردیم که بخواد بررسی بشه که ببینم آیا علت هست یا نیست. این هم از نیولند های ورژن بالا.